افغانستان با کمک روسیه تولید برق از کثافات را آغاز می نماید. یک تجار روسی می خواهد از زباله های افغانستان برق مورد نیاز افغانستان را تأمین نماید. دیدار شهاب الدین دلاور سرپرست وزارت معدن و پترولیم با سرمایه گذار روسی در عرصه تولید برق از زباله. دیدار سرپرست وزارت معدن و پترولیم با سرمایه گذار روسی و ابراز علاقه تجار روس از سرمایه گذاری در افغانستان و تولید برق از زباله. شهاب الدین دلاور سرپرست وزارت معدن و پترولیم با سرمایه گذار روسی در دفتر کارش ملاقات نمود. در این ملاقات سرمایه گذار روس ضمن ارائه معلومات در مورد تجربه کاری و فعالیت های کمپانی افزودند کمپانی ما با داشتن تجربه کاری 120 ساله در کشورهای ایران، عراق، سوریه و تاجیکستان با تجهیزات پیشرفته و مدرن که داریم آماده همکاری و آغاز کار در افغانستان می باشیم. همچنان در مورد تولید 150 مگاوات برق از زباله نیز صحبت نمودند و گفتند کمپانی ما آماده همکاری روی رفع مشکلات کثافات و تولید برق از آن آماده همکاری و فعالیت می باشد. این سرمایه گذار اضافه نمود طرح توجیه تولید برق از زباله با توجه به محدودیت هایی که در زمینه منابع انرژی وجود دارد و افزایش مشکلات ناشی از مصرف سوخت های فسیلی می تواند طرح پرپازده و مناسب باشد. با افزایش شهرها و جمعیت انسانها مصرف گرایی منجر به تولید زباله های زیاد شده است که به نوبه خود سلامت جامعه را به خطر می اندازد. در سالهای اخیر از بیوگاز به عنوان یک منبع عمده برای تأمین انرژی در سطح جهان یاد می شود که همه می توانند به طور مستقیم در تولید انرژی حرارتی و روشنایی به کار برده و هم گزینه مناسب برای استفاده از مولدهای احتراق داخلی، بیلهای سوختی و برای تولید برق باشد. به همین دلیل ساخت نیروگاه‌های بیوگاز به عنوان گام مؤثر در زمینه تأمین انرژی مورد نیاز و همینطور حل بحران زباله‌های شهری شناخته می شود، چرا که به نوبه خود می توان از انتشار آلاینده‌های زیست محیطی جلوگیری نماید. همین موضوع سبب شده است که امروز از زباله به عنوان طلای سیاه یاد شود. در کشورهای توسعه یافته تولید برق از زباله مورد تحقیق، بررسی و اجرا قرار گرفته است. افزایش شهرنشینی و جمعیت انسانها سبب شده است که زباله ها در شهرستان ها مختلف انباشته شود که مشکلات زیادی برای دفع و از بین بردن آنها وجود دارد. از سوی دیگر می توان از زباله ها به گونه‌ای برای تولید انرژی استفاده کرد و همین موضوع سبب شده است که سرمایه گذاران به فکر احداث نیروگاه‌های با سوخت زباله باشند. تولید برق از زباله ضمن اینکه مشکلات دفع زباله ها را حل می کند و مشکلات آلودگی محیط از بین می برد، می تواند از آن به عنوان روشنی برای تولید برق و انرژی الکترونیکی نیز استفاده کرد. تاجر روس در ادامه افزوده است روش‌های متعدد برای تولید برق از زباله وجود دارد.
اما روش سوزاندن عمدتاً برای زباله‌های خشک و غیر قابل بازیافت مورد استفاده قرار می‌گیرد. زباله‌های تر برای تولید بیوگاز مناسب تر هستند. سوزاندن زباله‌ها از روش‌های اصلی برای تولید انرژی از زباله‌ها به شمار می‌رود. اما زباله‌هایی که در این طرح قابل استفاده هستند عمدتاً زباله‌های خشک و جامد با درصد رطوبت پایین هستند. از مزیت‌های این روش این است که حجم قابل ملاحظه از زباله‌ها از بین می‌رود. ضمن این که انرژی زیاد به سرعت تولید می‌گردد، همین طور با استفاده از این روش‌ها امکان انهدام مواد سمی و زباله‌های بیمارستانی نیز وجود دارد. کمپانی روسی از امکانات و تجهیزاتشان در بخش نفت و گاز و تولید برق از گاز نیز معلومات دادند. علاقمندیشان را در رابطه با سرمایه گذاری در بخش نفت و گاز افغانستان نیز ابراز نمودند. خواهان حمایت و همکاری وزارت معدن و پترولیم گردیدند. سرپرست وزارت معدن و پترولیم پس از استماع صحبت‌های آنان از برنامه‌ها و نظریاتشان در بخش‌های نفت و گاز کشور و تولید برق از کثافات استقبال ویژه‌ای نمودند. افزودند چندین عامل مهم نشان دهنده اهمیت استراتژیک تولید برق از زباله است. از سوی ذخایر نفت و گاز رو به کاهش و قیمت نفت نیز روز به روز در حال افزایش است. با افزایش مجادلات نظامی و سیاسی در مناطق نفتخیز جهان، سرمایه گذاران بسیاری به فکر تولید برق از زباله افتادند. به دلیل اینکه طی سالهای اخیر جهان خود را وابسته به نفت می‌بیند. تولید انرژی جدید و تجربه پذیر تبدیل به یکی از چالش‌های بزرگ در سطح دنیا شده است، چون افغانستان یک کشور وارد کننده برق از منطقه می باشد. با اجرا شدن طرح تولید برق از زباله به سوی خودکفایی حرکت خواهد نمود. همچنان آقای دلاور بیان داشته که هرچند تولید برق از زباله هزینه بیشتر نسبت به نیروگاه‌های تجدیدپذیر بادی و خورشیدی نیاز است، اما امارت اسلامی متحد و مصمم به خودکفایی در تمام عرصه‌ها می باشد و بدون در نظر داشت هزینه برای رسیدن به اهداف اقدام می نماید. در ادامه بحث وزیر معدن حکومت امارت اسلامی با تجار روسی گفته است: طوری که در جریان هستید کشور افغانستان از امنیت سرتاسری برخوردار بوده و زمینه مناسب برای تاجران خارجی جهت سرمایه گذاری فراهم می باشد. و تاجران می توانند در یک فضای امن، شفاف و عاری از فساد سرمایه گذاری نمایند. و رهبری وزارت معدن و پترولیم نیز آماده همکاری های لازم در زمینه می باشد. و نیز حکومت امارت اسلامی از سرمایه گذاری در راستای نفت و مواد در کشور نیز استقبال و حمایت نموده است.